اون می نویسه کفش هایم رو بپوش، راهم رو قدم بزن. دوستان سلام، به شخصانه دیگه با من خیلی خوش اومدین. امروز میخواییم حواشی مربوط به ادعای جد جین کلانتری رو بررسی کنیم. پس دکمه سابسکرایب رو بزنید و تا آخرین پست با من همراه باشید. جینا کلانتری، دوست دختر سابق شادمهر، که بعد از پخش شدن فیلم و عکساش در تولدی که شادمهر هم در اون حضور داشت چندین بار در فضای مجازی جنجال به پا کرده بود، حالا بعد از پشت سر گذاشتن حواشی زیادی که به وجود آورده بود دوباره با آهنگ گل من گل من شادمهر پستی رو در اینستاگرامش منتشر کرد. گل دادی بهم، دلم برات رفت، اصلا اون روز شدم عواستر. جینا که قبلن با آهنگ جینا گل من پست رو منتشر کرده بود و حواشی زیادی رو هم برای خودش و هم برای شادمهر به وجود آورده بود و با واکنش عجیب شادمهر مبنی بر حذف اسم جینا از آهنگ جینا گل من و اجرای گل من گل من در یکی از کنسرتاش روبرو شد. انگار خیلی این موضوع به مزاجش خوش نیومده و خواسته اینجوری ثابت کنه که حتی اگه اسمش هم از این آهنگ حذف بشه باز هم مالکیت این آهنگ برای خودشه. اما پخش کردن این پست توسط جینا نه تنها بازخورد مثبتی در فضای مجازی برای اون نداشت، بلکه حسابی مورد انتقاد مخاطباش قرار گرفته بود. در این بین اما عده کمی حق رو به جینا دادن و با واکنش مثبت اون هم روبرو شدن، چرا که جینا با خوندن این کامنت ها اونها رو لایک کرده بود. مخاطبی توی یکی از این کامنت ها گفته دوستان سکوت کنید و کارشناسی من رو گوش کنید، باور کنید و بپذیرید که آهنگ جینا به نام و به خاطر ایشون خونده شده و مثل سند خونه مال ایشونه، پس حق داره که ازش استفاده کنه. یه زمان هم با کسی دوست بوده که الان از بزرگان موسیقیه، پس حق داره از موقعیتش استفاده کنه. به جای حسادت و قضاوت زندگیتونو کنید. و کامنت دیگه ای که میگه این آهنگ تا ابد برای خودته، حتی بدون بردن اسمت. جینا که توقع این همه هیت و کامنت منفی رو نداشت با گذاشتن استوری به این حواشی واکنش نشون میده. اون می نویسه کفش هایم رو بپوش، راهم رو قدم بزن، درد هایم رو بکش، سال هایم رو بگذران و بعد من رو قضاوت کن. همه ی حواشی جینا بعد از مصاحبه جنجالی که از اون پخش شد اتفاق افتاد. در این مصاحبه جینا اعلام کرد که عکت های خصوصیش با شادمهر توسط یکی از دوستاش منتشر شده و اون از این کارش حسابی ناراحته. این فیلم رو خود شخص شما پخش دادی؟ نه به هیچ عنوان، و کسی هم که این فیلمو پخش کرد من خودم شاید اینو به جرئت بگم که هیچ وقت نمیبخشمش. آه میدونی که اسمش نه نمیدونم اصلا چیه. نمیدونم ولی اگر که حرفای من به گوشش میرسه چون بدترین ضربه زندگی رو به من زد، یعنی خیلی آینده تو رو بست اصلا کلن مسیر رو تغییر داد. یعنی یک موضوعی که برای تو شخصی و پنهان بود رو یک نفر آشکار کرد. شخصی بود و خیلی جالب که یه سری اصلا از عکسایی که فقط تو اتاق من بود، یعنی آها. من حالا به خاطر اینکه جلو چشم باشه دوست داشتم ببینم این عکس‌ها رو، فقط توی دیوار اتاق خودم زده بودم و کسی هم رفت آمد نداشت، یعنی هر کی بود دوست بود که اون عکس‌ها هم پخش شد. من نمیدونم اون کسی که عکس‌ها رو پخش کرد حتما حالا اون کسی بوده که فیلم تولد رو چون پخش کرده، چون خب این دو تا نمیتونن با هم در ارتباط باشن، یکی این عکس‌ها رو رسونده به اون شخصی که می‌خواد فیلم رو بده، یعنی یک هماهنگی قوی. نه من اینو بعید میدونم همچین چیزی باشه، عکس‌ها رو کسی پخش کرد که تو خونه من رفت آمد داشت، ولی فیلم تولد رو از تو خونه من پخش نشد. پس خود شخص تو برای جلب توجه این کارو نکردی که بگی حالا که صاحب اون تولد گذاشته رفته منم بیام تلافی بکنم؟ تلافی در کار نبوده. هیچ اون میتونه یه خصومت باشه، یه دشمنی باشه، حسادت باشه، اون کاری که برات پیش اومده شاید برای من نبوده. ها نمیدونم، شاید برای شخص دیگه ای بوده. شاید برای شخص دیگه. بعد تبعاتش برای شما بوده دیگه. در واقع چیز قشنگی نبود، شخصی بود. جینا که دائما میگفت دنبال حاشیه نیست اما کارهای ضد و نقیضی که انجام میده
باعث شده که مخاطب ها ازش بپرسن اگر این صحبت ها واقعا درسته و عکس ها رو یکی دیگه پخش کرده، پس اصرار اون برای دو اسمش گرفتن با موزیک های شادمهر چیه؟ حتی پست جدید اون در سالونی که آیدی عقیلی رو یدک میکشید منتشر شده. هرچند که مشخص بود بیشتر این دو اسمش ها به خاطر دیده شدن بیشتر پست های ژینا هست، اما اون تایید میکنه که اون یک مدل و برای پروژه میکاپ با سالن ها قرارداد بسته و این میکاپ آرتیست ها هستن که از اون میخوان با موزیک ژینا گولمن کلیپ بگیره. نظر شما درباره این حواش چیه؟ به نظرتون علت کارهای ژینا چی میتونه باشه؟ برامون کامنت کنین. در آخر مرسی که تا آخرین پست همراه من بودین. لطفاً با لایک و کامنت و سابسکرایبتون از کانال ما حمایت کنید. همچنین زنگوله زیر این پست رو فعال کنید تا از پست‌های جدید ما هم با خبر بشید.